چو ضحاک شد بر جهان شهریار، برو سالیان انجمن شد هزار. نهان گشت کردار فرزانگان، پراگنده شد نام دیوانگان. هنر خوار شد جادویی ارجمند، نهان راستی آشکارا گزند. شده بر بدی دست دیوان دراز، به نیکی نبودی سخن جز به راز. چنان بود که هر شب دو مرد جوان، چه کهتر چه از تخمه پهلوان. خورشگر ببردی به ایوان اوی، همی ساختی راه درمان اوی. بکشتی و مغزش بپرداختی، مران اژدها را خورش ساختی. ز پوشیده رویان یکی شهرناز، دگر پاک دامن به نام ارنواز. به ایوان ضحاک بردندشان، بدان اژدها فش سپردندشان. بپروردشان از ره جادویی، بیاموختشان کژی و بدخویی. ندانست خود جز بد آموختن، جز از کشتن و غارت و سوختن. بدین بود بنیاد ضحاک شوم، جهان شد مرو را چو یک مهر موم. چون از روزگارش 40 سال ماند، نگر بر سرش دور گردون چه راند. در ایوان شاهی شبی دیرباز، به خواب اندرون بود با ارنواز. چنان دید کز کاخ شاهنشهان، 3 جنگی پدید آمدی ناگهان. دمان پیش ضحاک رفتی به جنگ، زدی بر سرش گرزه گاورنگ. بپیچید ضحاک بیدادگر، بدریدش از هول گفتی جگر. یکی بانگ برزد به خواب اندرون، که لرزان شد آن خانه 100 ستون. بجستند خورشید رویان ز جای، از آن غلغل نامور کدخدای. چنین گفت ضحاک را ارنواز، Bubadan mavi
سپهبد هر آنجا که بود موبدی، سخندان و بیدار دل بخردی. ز کشور به نزدیک خویش آورید، بگفت آن جگر خسته خوابی که دید. بخواند و به یک جایشان گرد کرد، وزیشان همی جست درمان درد. نهانی سخن کردشان خواستار، ز نیک و بد و گردش روزگار. بگفتا مرا زود آگه کنید، روان را سوی روشنی ره کنید. که بر من زمانه کی آید به سر، چرا باشد این تاج و تخت و کمر. گر این راز با من بباید گشاد، وگر سر به خواری بباید نهاد. لب موبدان خشک و رخساره تر، زبان پر ز گفتار یک با دگر. که گر بودنی بازگوییم راست، به جان است پیگار و جان بی بهاست. وگر نشنود بودنی ها درست، بباید همیدون ز جان دست شست. همه موبدان سرفگنده نگون، پر از هول دل دیدگان پر ز خون. از آن نامداران بسیار هوش، یکی بود بینادل و تیز کوش. خردمند و بیدار و زیرک به نام، کز آن موبدان او زدی پیش گام. بدو گفت پردخت کن سر ز باد، که جز مرگ را کس ز مادر نزاد. جهاندار پیش از تو بسیار بود، که تخت مهی را سزاوار بود. فراوان غم و شادمانی شمرد، برفت و جهان دیگری را سپرد. اگر باره آهنینی به پای، سپهرت بساید
نمانی به جای. بیاید یکی گرد خسرو نژاد، چنو پیر دهقان ندارد به یاد. کسی را بود زین سپس تخت تو، به خاک اندر آرد سر بخت تو. کجا نام او آفریدون بود، زمین را سپهری همایون بود. هنوز آن سپهبد ز مادر نزاد، نیامد گه پرسش و سردباد. چون او زاید از مادر پرهنر، به سان درختی شود بارور. به مردی رسد برکشد سر به ماه، کمر جوید و تاج و تخت و کلاه. به بالا شود چون یکی سرو برز، به گردن برآرد ز پولاد گرز. زند بر سرت گرزه گاوسار، بگیرد زار و ببندد خوار. چو بشنید ضحاک بگشاد گوش، ز تخت اندر افتاد و زو رفت هوش.